بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و مهربان. شاگردای عزیز، امیدوار هستم که حال شما خوب باشه و باز هم به یکی از درس های انگلیسی صنف 12 خوش آمدید. من محمد سالم رضایی هستم. درس امروز صنف 12 در خدمت شما هستم. امیدوار هستم که درس های گذشته را خوب خوانده باشین و کارخانگی که بر شما داده بودم حل کرده باشین. و به عنوان یادآوری از درس گذشته، اگر من برای شما یک سوال بگویم و شما چگونه او را جواب میتین، این برای من نشان میده که شما چقدر در درس‌هایتان موفق بودین و درس‌های گذشته را خوب خواندین. فرضاً اگر من برای شما بگویم که you like banana، میتونین یک تک کوئسشن از این را بسازین. you like banana. آفرین. شما میگین که چون قسمت اولش مثبت هست، ما باید یک قسمت دومش تک کوئسشنش منفی میسازیم. you like banana do you like banana don't you. شما کیله خوش دارید، اما تو نیست. و اگر قسمت اولش منفی باشه پس تک کوئسشن ما مثبت میشه. در اون صورت اگر ما بگیم you don't come from Herat، تک کوئسشنش میشه do you. خب خوب است که درس های گذشته را تکرار کردین و کارخانگیتون هم خوب است که حل کردین. من خوشحال هستم. دیگه میپردازیم به درس امروزی ما. دقت کنین در قسمت معرفی درس ما صنف 12 grade 12 unit 3. البته یونیت 3 ما قبلا خواندیم. یک تعداد درسی که در یونیت، تعداد صفحاتی که در یونیت 3 است بسیار زیاد است، یعنی 4-5 صفحه بیشتر است. به می خاطر ما 3 نقطه اینجا ماندیم، یعنی که ادامه درس یونیت 3 ما امروز میخوانیم. lesson 3 pages 33 34 35. شما دقت کنین که ما تعداد صفحات زیاد نشته کردیم. شما تو فکر نکنین که ما تمام از صفحات میخوانیم، ولی تمام از صفحات میخوانیم. خب راهنمایی یک تعداد صفحات ما در بین مثلا صفحه 35 تکرار است و تمرین است و اکسرسایز است که شما باید خودتان حل کنین چگونه. و پروگرام ما سری 15 هست. ابجکتیوی که ما در نظر گرفتیم بر امروز ما past continuous tense هست. ما past continuous tense میخوانیم امروز، یعنی زمان گذشته استمراری یا زمان گذشته جاری. Okay, come to the book and see the book. Page 33, grammar, the past continuous tense. زمان گذشته جاری، زمان گذشته استمراری، یعنی گذشته که هنوز در جریان است. حالا چه رقم زمان است میخوانیم. Do you remember this sentence؟ آیا جمله رو باید دارید؟ I was flying to Herat when I met a friend from Paktika. I was flying to Herat when I met a friend from Paktika. This is the past continuous tense. امی جمله که من خواندم اینمی گذشته استمراری است، زمان گذشته استمراری. بیایید که در تعریف از این چی نوشته که بر شما میخوانیم. We use it to show that something began before the time mentioned and continued after that time. So he was flying. جمله بالا رو خوب دقت کنین. این قسمت I was flying. اینجا در تشریحش میگم So he was flying، یعنی he was in the plane. He was in the plane when he met his friend and he was still flying. So it means he was still in the plane after he met his friend. ببینید در اینجا میگه که I was flying to Herat. ما به هرات پرواز میکردم when I met a friend from Paktika، که یک دوست خدا از پکتیکا ملاقات کردم. در تشریح past continuous tense گفته میشه که he was in the plane، یعنی او وقتی میگه پرواز میکردم یعنی او در مابین طیاره بوده. when he met his friend، که در او زمان دوست خدا ملاقات کرد. when he was still flying، یعنی پروازش ختم نشده بود و هنوزم پرواز میکرد که دوست خدا دید.
دقت کنید در این تایملاینی که در پایین است، در پایین بر شما نشان داده شده، این خط نگاه کنین. این خط این تایملاین است. Look at the timeline. I was flying to Herat. این قسمت سیاهی که در تایملاین هست از اینجا تا اینجا نشان میده که شما در گذشته در تایملاین از این موقع تا اینی وقت شما پرواز میکردین و در موقعی که پرواز میکردین در این قسمت شما دوست خدا ندیدین و فعلا که است شما در این قسمت قرار دارین. خب پس جمله ما به این رقم گفته میشه I was flying to Herat، یعنی این از اینجا تا اینجا را در حال پرواز بودم. when I met a friend، در جریان پرواز خود من دوست خود دیدم. Here are some more examples. چند تا مثال دیگه هم توجه کنین دایی. At 9 o'clock I was watching television. At 9 o'clock I was watching television. ساعت 9 من در حال تماشای تلویزیون بودم. They were watching television when the phone rang. آنها در حال تماشای تلویزیون بود که تلفن زنگ زد. So it is very easy to understand what is the past continuous tense. Past continuous tense is showing that something began before the time mentioned and continued after that time. خب او پرواز در حال انجام بوده و شما دوستتان در همون زمانی که پرواز انجام می شده شما او را ملاقات کردین. Okay, come to the next page. We have some exercises about the past continuous tense, but not now, okay? We are going to review. Actually, we have some exercise about tag question, about those questions which we studied in previous lesson, and here we are some exercises to do it in your own. با صفحه بعدی اگر نگاه کنین اینجا یک تعداد تمرینات داریم که ما اینا رو باید انجام بدیم و این تمرینات مربوط میشه به درس‌های گذشته ما، یعنی درسی که ما دیروز خواندیم. به خاطر تحکیم درس قبلی ما چند تا تمرین داریم که اینا رو بر شما میخوانم و شما ببینید که چطور انجام میشه. Make a question and answer using the given words. سوال ها و جواب ها رو بخوانین با اون کلماتی که داده شده. The first one is done for you. اولش بر شما انجام داده شده. ببینید شما رو یک به چه ترتیب انجام دادن. Live in an apartment. Live in an apartment. خب ما باید یک سوال بسازیم، یک جواب بسازیم لازم. A. You don't live in an apartment. Do you? No, we don't. من اگر شما پرسان کنم که چطور ما با یک سوال خود که وقت سوال جور میکنیم جواب از این مثبت باشه یا منفی باشه ما هیچ نمیفهمیم میگه، ولی ما تشریح داده بودیم. بین شماره دوشه که ما با هم انجام بدیم. شماره دوم smoke. He no. اگر ما با استفاده از درس‌های گذشته و درس‌های قبلی که در ذهن داریم سوال حل کنیم چه رقم میتونیم حل کنیم؟ اول میفهمیم که ما باید اول جمله خود باید هی بیاریم، یعنی سابجکت پروناون ما هی است. و چطور جمله خود ما باید منفی جواب بدیم. وقتی که منفی جواب بدیم در بالا هم بر ما گفته میشه که جمله دوم خود چه رقم بسازیم. For example he چون سوم شخص مفرد است we use auxiliary verbs. He doesn't smoke. He doesn't smoke. He doesn't smoke. او سیگارت نمیکشه. او سیگارت نمیکشه. تا کوشنش does he? Does he? No, he doesn't. ما از کجا فهمیدیم که ما باید در این سوال خود در جواب از این سوال خود نو باید بگیم؟ و از اونجایی که ما در این قسمت he doesn't smoke آوردیم، قسمت اول منفی است و در قسمت تا کوشن ما مثبت. Come to the third question and answer. Work. It, no. How we do this questions? It doesn't work. It doesn't work. قسمت اول دقت کنید. ما اینجا آوردیم it doesn't work.
does it. قسمت اول چون منفی آمد و قسمت دوم تکویشن ما به صورت مثبت میه. No it doesn't. No it doesn't. Okay, the rest of the question I will give you as a homework. You can do it with your own. It is very easy, as you know. Just remember to put negative statement have positive tag question. Positive tag question have negative statement. Negative statement have positive tag question. Positive tag question have negative. Positive statement have negative tag questions. Just remember this. امی رقمی که من شماره 2 و 3 را بر شما حل کردم، شما شماره 4 و 5 و 6 و 7 را خودتان میتونین حل کنین. Come to the next page. Next page we have also the continuous of that exercise. It is very easy. خب در این قسمتاش فقط سی و دی آوردن، شما confused نشوین که چرا سی و دی آورده، همون A و B هست. For example, as an example, I can solve this number 9 also for you. You speak German. ما در این قسمت مختار هستیم که چون هم میتونیم yes بگویم هم میتونیم no بگیم. You speak German. You don't speak German. Do you? No, I don't. و هم میتونیم بگیم you speak German. Don't you? Yes, I do. Okay, let's go to the next session. Next section is look at this situation and then answer the questions. Your answer must contain was or were plus verb ing. The first one is done for you. خب به این موقعیت ها نگاه کنین. ما درس امروز خود که شروع کردیم از past continuous tense بود. past continuous tense به ما نشان میده که ما چطور یک عملی را در گذشته انجام دادیم و او در جریان یک کار دیگه انجام شده. و تمرینات مربوط به همین درس میخوانیم اینجا. Number 1. You watched a TV program last night. You watched a TV program last night. In the middle of it, the phone rang. What were you doing when the phone rang? چی کار میکردی وقتی که تلفن زنگ زد به شما؟ چی کار میکردین وقتی که تلفن به شما زنگ زد؟ جواب. Answer. I was watching a TV program. I was watching a TV program. Number 2. Hamid waited at the bus stop this morning. Number 2. Hamid waited at the bus stop this morning. After 5 minutes, Ramesh joined him. What was Hamid doing when Ramesh joined him? Okay, let's do it together. بیاین که را با هم روی تخته کار کنیم و ببینیم که چطور میتونیم ما از past continuous tense دو جمله خود در past continuous tense بیاریم. Look at this. Hamid waited at the bus stop. یک جمله ما Hamid waited at the bus stop this morning. Sorry, we have to put here this morning also. This morning. After 5 minutes, Ramesh joined him. After 5 minutes, Ramesh joined him. What was Hamid doing when Ramesh joined him? The question is here is this. What was
What was Hamid doing when Ramesh joined him? خب سوال اینجا است که ما از past continuous tense همون رقمی که عنوان درس امروز ما بود و هدفی که ما به درس امروز خود تعیین کرده بودیم که ما past continuous tense میخوانیم. در قسمت اولش ما از بخش اکسرسایز دیدیم که چه رقم ما یک جمله دو تا جمله را اگر ما در past continuous tense یا گذشته جاری بگوییم به چه صورتی گفته میتونیم بگوییم. یعنی چطور یک کار را ما در past continuous tense انجام داده باشیم و را چطور به جمله میتونیم بگیم. دقت کنید اول حمید waited at the bus stop this morning. حمید در ایستادگاه موتر امروز صبح ایستاد شده بود. After 5 minutes رمیش joined him. بعد از 5 دقیقه رمیش آمد و دو جوین شد. با هم دیگه ملاقات کردن. What was Hamid doing when رمیش joined him? حمید چیکار میکرد که رمیش دو پیوست یا ملاقات کرد با هم دیدن. ما در چی داشتیم؟ در قسمت راهنمایی ما باید از was were استفاده کنیم. باش من اینجا نشته کنم. was were plus verb ing مکملی بر ما نشان میده که ما چطور از past continuous tense استفاده کنیم. Look at here, we have Hamid here. Was were کدومش در اینجا میتونیم بیاریم؟ حمید was به خاطر که یک نفر است. حمید was verb ing verb ما اینجا کیست؟ was waiting. Waiting at the bus stop. یعنی میتونیم جمله را بیاریم در کنارش و میتونیم هم نبریم. When Ramesh joined him. ببینید بسیار به راحتی ما میتونیم کارخانگی خود به این شکل انجام بدیم. در قسمت تلفظ اینام یادتون باشه که میتونیم ما را به صورت رمیش بگیم و هم میتونیم رامش بگیم. اگر کلمات چون کلمات فارسی هست به هر صورت نوشته میشه رمیش و رمیش هر دوشون درست هست. کدام مشکلی نداره. خب قسمت کتاب ببینید یک بار. We have more exercises about this was verb ing. It is very easy. You can do it as a homework with your own. And that's it. خب امو رقمی که من سوال بالایی را براتون حل کردم شما میتونید مطابق از امو بقیه تمرینات خودتان به عنوان کارخانگی حل کنید. خب درس امروز ما ختم است. به عنوان یک جنبندی آخر براتون میگم درس امروز ما راجع به past continuous tense بود و چطور ما فهمیدیم که یک عملی را که ما در گذشته انجام شده و چطور یک عملی را که ما در حال یک کار بودیم و یک عمل ما در اونجا انجام شده ما چه رقم او را بیان کنیم. به می خاطر ما از was verb ing was were verb ing کار می گرفتیم و دیگه بخش درس ما راجع به تک کوئسشن بود که تک کوئسشن به صورت من در قسمت تک کوئسشن یک بر شما یک راهنمایی کنم این که اگر ما میخوایم که جمله ما مثبت باشه اما قسمت به اولی خود ما باید مثبت بگوییم. مثلا بگیم که you don't speak English. این قسمت اول ما منفی شد باز تک کوئسشن ما مثبت میشه do you. و اگر بگیم you don't speak English do you. و اگر برعکس از بگم you speak English don't you as a positive statement negative tag question negative statement positive tag question. خب درس امروز ما ختم است تا درس بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خداوند یار و نگهدار شما.